اینجا سفار جنوب افغانستان. ما الان تو کت بچه های اردو ملی هستیم. دو هفته پیش اینجا حمله شده، حمله کردن امریکایی ها. طالبان یه طرف، گرما یه طرف، گشنگی تشنگی از یه طرف. ما داریم توی قسمت جنوب افغانستان توی هلمند با سربازای تفنگدارای دریایی گشت میزنیم. خب اینجا یه منطقه که پر از مینه، خیلی از ژورنالیست ها و آدم های عادی اینجا پاشون اختار مینه دست دادن. دم رو 62 نفر ماهی تو افغانستان پاش رو مین میره. این ویو شهر موگادیشو، پایتخت سومالی. شنیدیم که یه خبرنگار اندونزیایی و گروه الشباب که وابسته به گروه القاعده است دستگیر کرده و یه درخواست مالی کرده از دولت اندونزی و درخواستش رو قبول نکردن یا دیر جواب دادن و اینا دست خبرنگار قطع کردن، براشون فرستادن. واقعا موندم که جهنمی که میگن هستش فکر کنم همینجاست دقیقاً، این جای دیگه نمیدونم دقیقاً همینجاست. نام برمیگردیم طرف کابل و جاده رو میبینید تا حالا هیچ ماشین از جلو ما رد نشده. رفتیم البته گزارش تازه که در این شهر هست که دیروز 6 نفر به قتل رسیدن از طرف گروه های مسلح. یواش برو عنایت. اوه مای گاد، یا پاک نخواد باشنه. حالا ما توی عروسی یزیدی هاییم، تازه دارن بعد چند سال دارن شادی میکنن و عروسی میگیرن. خب یه قوم یزیدی بیشترین آسیب رو توی جنگ داعش دیده. دخترایی که میبینین که معصومی که اینجا میبینین، خیلی ها اینا آسیب جسمی روانی از دست گروه داعش دیدن و تازه داره زندگی برمیگرده. آدم ها تازه دارن زندگی شروع میکنن و اطراف شهر پر از کمپ، پر از آدمایی که از همین قبیله است و ولی در حال دارن به بدبختی زندگی میکنن. و این فرشته معصوم دسته 4 سال دسته داعش بوده، تو بازار فروختنش. هر بلایی که هیچ موجود زنده‌ای فکرش نمی‌کنه سر این فرشته معصوم آوردن. داستانش هنوز ما را تو شوک گذاشته. یه عکس یادگاری که خواست بارمون بگیره با سلفی بگیره، میتونم بگم تلخ ترین سلفی زندگیمو امروز گرفتم. دوباره پیشش میام ولی نمیتونم مثلا هرچی